آقای جاودانپر، بازدید بایدن از سامانه دفاع موشکی لیزری اسرائیل بسیار مهم ارزیابی شده. چرا؟ آیا قرار هستش که این سامانه به عنوان بخشی از سامانه دفاع یک پارچه در منطقه استفاده بشه؟ به نظر میاد، بله به نظر میاد که این واقعا دستاورد بسیار بزرگی هستش. همونطور که مهمان عزیز در فرانکفورت گفتن، آقای صدرزاده، این مسئله کاملا معامله رو عوض میکنه. قبلا برای یک موشک، برای منهدم کردن انهدام یک موشک 700 دلاری اسرائیل خوب بود یک موشک 50,000 دلاری از گنبد آهنی شلیک بکنه که اون رو منهدم بکنه. الان با این لیزر به جای اینکه اسرائیل 50,000 دلار خرج بکنه برای هر ضربه، هر گلوله‌ای، الان 2 دلار، تقریبا 2 دلار خرج خواهد کرد. و این بالاخره یک دستاورد بسیار بزرگی هستش. دوم، من به نظر میاد که این استفاده خواهد شد. بر اساس مطبوعات خارجی از این سیستم استفاده خواهد شد برای دفاع کشورهای حاشیه خلیج فارس. و سوم، البته من میخوام گمان زنی بکنم با اجازه شما، احتمالش وجود داره که این سیستم اگر به این کشورها منتقل بشه، که احتمالش وجود داره که میشه گفتش کسانی که اپراتورهای این سیستم، خدمه این سیستم اسرائیلی باشن. من مطمئن نیستم که اسرائیل بیاد که این سیستم ها رو کاملا بده به دست فقط سربازان عربستان سعودی یا سربازان قطر، چون برای اسرائیل حفظ تکنولوژی این سیستم بسیار مهم هستش و کشورهای مختلفی هستن در دنیا، چین، روسیه و جمهوری اسلامی ایران، که کاملا مطمئنن خواهند خواست که بدونن که این سیستم چی هستش و اون رو کپی بکنن. پس اگر واقعا اسرائیل این سیستم، اگر به نظر میاد که اگر این گزارش ها محقق باشه و اسرائیل این سیستم ها رو منتقل بکنه به این کشورهای عربی، به نظر من سربازان اسرائیلی در این کشورها حضور خواهند داشت برای استفاده این سیستم. مشکرم آقایان صدرزاده، جاودانفر و شاهی که با ما همراه بودیم. اما ادامه خواهد داشت این بحث با پرسش‌های بیشتر با هر سه میهمان عزیز. اما سفر جو بایدن